سفری از خانه من زمین، در گردشی به دور خورشید. آن سوتر مشتری غول غازی منظومه. و کیوان با حلقه‌ای رازگونه چرخش کنان بر مداری منظم. و از میان سیاهی اورانوس که نام خود را از اسطوره‌ای باستانی به امانت دارد. آنگاه نپتون سرد و پلوتون، دورترین سیاره. و سفر ادامه دارد در میان دنیایی که هر پدیده آن درست آنجاست که باید، و بازوان کهکشان راه شیری با نورافشانی زیبا. آیا تار و پود این همه زیبایی با تصادف تنیده شده یا نظمی حاکم است و قانونمندی؟ تبیین جهان قسمت 61. تبیین ماتریال مکانیکی وجود. یادی از چند دانشمند مشهور. رد تصادف به وسیله ماتریالیست های دیالکتیک. نتیجه گیری. بررسی احتمالات در جریان تکامل. رد قاطع تصادف. در همینجا شایسته است که یادی از چند دانشمند مشهور بکنیم که همه این محاسبات رو با خودشون کردند. به دلیل اینکه کمتر دانشمند ژرفبینی پیدا شده و پیدا میشه و پیدا خواهد شد که با تعمق و تدبر در جریان تکامل و اصولا در کل پدیده های خلقت، به قول قرآن در این همه این آیات، بتونه ایده تصادفی و تبیین تصادفی رو بپذیره. اگر میتونست چنین چیزی رو بپذیره، ما میبایست هرچی میریم جلو دانشمنداری ببینیم که بیشتر تصادف رو تایید میکنن. حال اینکه عملا اینطوری نیست. تصادف پذیرفتنی نیست. اونقدر ضد تصادف، نفی تصادف، ذهن و فکریت دانشمندان مختلف رو فرا گرفته و اونقدر در نفیش قاطع بودند که در هر چیزی میتونستند نشانه‌ای براش پیدا بکنند. حتی کپلر وقتی که به سالاد روی میز نگاه میکرد حدود 500 سال پیش تقریبا، در یکی از روزهای سال 1604 میلادی نوشت: دیروز هنگامی که در بحر تفکر غوطه ور شده بودم، ناگهان برای صرف غذا مرا دعوت نمودند. همسرم روی میز یک ظرف سالاد قرار داد. من به گفتم: آیا باور میکنی اگر از بدو خلقت تا به حال ظرف‌های فلزی با برگ کاهو، دانه‌های نمک، قطرات روغن و قطعات تخم مرغ پخته از هر طرف بدون نظم و ترتیب در فضا منتشر باشند، تصادف و اتفاق میتواند آنها را مخلوط نموده و از اختلاط آنها چنین سالادی ترتیب دهد؟
حتی موقع نگاه کردن به سالاد روی میز هم این رو غیر منطقی میدونسته. دانشمندانی که در پی پیدایی حقیقت تا ژرفنای هستی و پدیده ها پیش رفتند، چنین باوری برایشان سخت است که آجرهای این جهان پهناور و پیچیده به صورت تصادفی برهم نهاده شده و کاخ جهان را بنا کرده باشند. چارلز داروین پس از سالها تحقیق در مورد گونه‌های جانوری و روند تکامل آنها و کشف انتخاب طبیعی گفت: از مطالعه نظم افلاک به آن حقیقت بزرگی پی میبریم که آن را طبق نظمی ویژه اداره می کند. طبیعتدان فرانسوی سده 18 و 19 میلادی شوالیه دولامارک نیز از پیشبینی انتخاب و شکلی معین صحبت می کند، واژه‌هایی که سراپا با تصادف در تضاد است. طبیعت به هنگام خلق جانوران همه گونه شرایطی را که آنها میباید در آن زیست کنند پیش بینی کرده و به هر گونه‌ای سازمانی ثابت، شکلی معین و تغییر ناپذیر داده است و این هر گونه‌ای را وامی دارد که در مکانها و اقلیم‌هایی زندگی کنند که آنها را در آن سرزمین‌ها می‌یابیم. نتیجه‌گیری ویژه خود من این است که طبیعت پیوسته همه گونه‌های جانوران را تولید می‌کند که با ناقص‌ترین یا ساده‌ترین گونه آغاز می‌کند تا کارش را با کامل‌ترین پایان دهد. در این روند به تدریج سازمانان را تکمیل کرده است. همچنین پس از آن که این جانوران در تمام زیستگاه‌هایشان در کره خاک پخش شدند، هر گونه‌ای تأثیر شرایطی را که در آن به وجود آمده و عاداتی را که به آن تعلق دارد پذیرفته است. همینطور تغییر در بخش‌هایی از آن که برای ما قابل دیدن نیست. جیمز هاپوود جیمز، فیزیکدان و ریاضیدان سده 19 و 20 میلادی، امکان به وجود آمدن جهان بر پایه تصادف را با نمونه‌ای توضیح می‌دهد. به خاطر اینکه کره زمین در نتیجه تصادف‌ها شکل امروزی خود را بگیرد، آزمایش بکنید. فرض کنید هر کدام از ریگ‌های روی زمین یکی از پدیده‌های هستی است. یکی از آنها خورشید، دیگری کره زمین و ریگ‌های دیگر هر کدام سیاره‌ای و ستاره‌ای که کهکشان را تشکیل دادند. از طرف دیگر در مورد خود زمین نیز هر ریگ نمودی از یک پدیده باشد که یکی از بیشمار پدیده‌های سازنده زمین است. حال بیایید این مجموعه بزرگ ریگ را به صورت تصادفی به اطراف بپاشید. به نظرتان تا چه حد ممکن است این ریگ‌ها که هر کدام نمود یک پدیده تشکیل دهنده هستی است، چنان با دقت و نظم بر سر جای خود قرار گیرد که امروز پدیده‌های واقعی تشکیل دهنده هستی در آن مکانها و مدارها قرار دارند؟ خب علیرغم اینکه اون دفعه خوندیم چیزهایی که حتی خدای دستگاه نیوتنی چطور هست، ولی این هم هست، این نظرات هم هست. بعداً در قرن 18 نوبت کانت میرسه. همون کانت طرفدار اگنوستیسیسم، لاادریگری، نمیشود شناخت، به منچه. ببینین چی مینویسه. شگفتی خودش رو از نظم حیرت انگیز حاکم بر جهان اینطوری ابراز کرده: جهان چنان صحنه پهناوری از نظم و هماهنگی و هدفیابی و زیبایی است که با وجود معرفت اندکی که آدمی توانسته است از آن تحصیل کند، در برابر این عجایب شگفت هر زبانی قوت تعبیر و بیان و هر عددی نیروی اندازه‌گیری و حتی عقل ما حدود خود را از دست می‌دهد، تا آنجا که غرق شگفتی می‌شویم و به سکوت احترام‌آمیزی می‌پردازیم و از این راه فکر ما اوج می‌گیرد و خود را با قطعی ترین ایمان به مقام معرفت آفریننده جهان نائل می‌سازد.
اصلا منظور من اینجا نیست که بلافاصله دست آفریننده رو از اینجا بکشیم بیرون. تأکیدم فقط روی اینه که حتی اونهایی که میگفتن نمیشود شناخت، فراوون دچار این شگفتی ها و حالات شدند. بعد زمان باز میگذره، 70 سال بعد از درگذشت کانت، داروین نامه‌ای نوشت به علمای آلمان، من جمله خود مارکس. ببینیم چی نویسه: عقل رشید و فکر سلیم کمترین شبهه‌ای ندارد که محال است این جهان پهناور با این همه آیات روشن و شواهد متقن و با این همه نفوس ناطقه و عقول منکره بر اثر تصادف و اتفاق کور و نادان به وجود آمده باشد، زیرا تصادف نابینا قادر نیست نظام منظم بیافریند و سازمان حکیمانی به وجود آورد. به نظر من این بزرگترین برهان ذات اقدس الهی است. جایی که این برهان ارزنده مورد تایید منطق و علم است، من پیرامون براهین دیگری که می توانند خداوند جهان را اثبات کنند بحث نمی کنم. چه ممکن است همین برهان بسیاری از اهل فضل و دانش را قانع نماید. باز تکرار می کنم، ما به این وسیله نمی خواهیم بگیم خب پس خدا اثبات شد، نه، فقط می خواهیم تفکرات اونها را نشون بدیم و می خواهیم نشون بدیم که چاره ای جز این نیست، یا تصادف و یا نظم، و راه بینابین وجود نداره. اگرم داره پایدار نیست. بیایم به زمان معاصر خودمون. اینشتین در مورد تئوری نسبیت، واضح تئوری نسبیت، یک بار اینطور گفت: من در این دنیا ماده و نیروی ازلی نمی بینم و آفرینش جهان را نتیجه یک تصادف نمی دانم. همون حوالی دوران اینشتین صحبت‌های خیلی زیادی بود با جنجال‌های خیلی زیاد در رابطه با اصل نامعینی‌گری و تئوری‌هایی که هایزنبرگ آورده بود، اصل عدم تعین یا عدم قطعیت. مطابق این اصل که اون موقع تصادفیون، یعنی هر کسی به سلیقه خودش از جمله تصادفیون خیلی بهش استناد می‌کردند، این اصل اینطور میگفت که حاصل ضرب سرعت الکترون در مکانش بزرگتر یا مساوی عدد پلانک است، ثابت پلانک در مورد انتشار انرژی، تقسیم بر جرم همون ذره. بر اساس این، حالا به خود این اصل کار نداریم، بر اساس این اصل در هر لحظه از دو تا ویژگی که برای الکترون، دو تا خصوصیت که برای الکترون در داخل اتم قائل بودند، یکی رو فقط میشد تعیین کرد و خصوصیت بعدی، مختصات بعدی، صرفاً با تقریب و نه با قطعیت قابل تشخیص بود. همینطور عمر اتم ها هم دقیقاً قابل پیش بینی و معین شناخته نمیشد. فرضیه کوانتوم نرخ تابش پرتو از جسم‌های داغ را به نحوی توضیح داد، اما برای جبرگرایی تا سال 1926 درک نشد. در آن سال ورنر هایزنبرگ اصل معروف عدم قطعیت را تدوین کرد. برای اینکه موقعیت و سرعت آینده یک ذره پیش بینی شود، باید موقعیت و سرعت کنونی آن قابل اندازه‌گیری دقیق باشد. روشن‌ترین روش این است که به ذره نور بتابانیم. برخی از موج‌های نور توسط ذره پراکنده خواهند شد و این واکنش موقعیت ذره را مشخص خواهد کرد. اما موقعیت ذره را دقیق‌تر از فاصله بین ستیغ‌های موج‌های نور نمی‌توان اندازه گرفت. بنابراین برای اندازه‌گیری دقیق موقعیت ذره باید از نوری که طول موج کوتاه داشته باشد استفاده کرد. بنابر فرضیه کوانتوم پلانک، اکنون دیگر نمی‌توانیم به طور اختیاری مقدار نور کمی به کار ببریم، بلکه باید دست کم یک کوانتوم نور به کار برد. این کوانتوم روی ذره اثر خواهد گذاشت و سرعت آن را به گونه‌ای پیش بینی ناپذیر تغییر خواهد داد. افزون بر آن، هرچه دقیق‌تر موقعیت ذره اندازه‌گیری شود، نوری با طول موج کوتاه‌تر نیاز خواهد بود. بنابراین انرژی هر کوانتوم بیشتر خواهد بود.
در نتیجه سرعت ذره بیشتر دستخوش تغییر خواهد شد. به عبارت دیگر، هرچه بکوشیم موقعیت ذره را دقیق‌تر اندازه‌گیری کنیم، دقت اندازه‌گیری سرعت آن کمتر خواهد شد و برعکس. هایزنبرگ نشان داد که عدم قطعیت در موقعیت ذره ضرب در عدم قطعیت در سرعت آن ضرب در جرم ذره هرگز نمیتواند کمتر از کمیت معینی باشد که ثابت پلانک نامیده شده. افزون بر آن، این حد بستگی به روش اندازه‌گیری موقعیت سرعت ذره و یا نوع ذره ندارد. اصل عدم قطعیت هایزنبرگ خاصیت بنیادین و گریزناپذیر جهان است. اصل عدم قطعیت پیامدهای قابل ملاحظه‌ای در نگرش ما به جهان داشت. این اصل هنوز پس از دهه‌ها از سوی بسیاری فیلسوفان به طور کامل درک نشده و موضوع مجادله فراوان است. این صحبت‌ها، این اصل عدم قطعیت هایزنبرگ خب زمینه علمی فراهم کرده بود برای خیلی نتیجه گیری های فلسفی، از تصادف اتفاق در کار جهان گرفته تا حتی اراده آزاد و اینطور چیزها. در پرانتز بگم که منظورم از این اشاره به اراده آزاد محکوم کردنش نیست، ولی تایید کردنش هم نیست، چون باید ببینیم از چه موضعی طرف با چه زمینه سازی علمی از اراده آزاد دفاع می‌کرده که حالا بحثمون نیست. به هر حال علی‌رغم اینکه به گفته پلانک فیزیک جدید، این مکانیک موجی، هنوز آخرین کلامش رو نگفته بود درباره عدم قطعیت در ساختمان اتم، ولی به هر حال این حرفا رواج یافته بود و آنچنان نتیجه گیری هایی ازش میشد و بنابراین اصل نامعینیگری و خلاصه عدم موجبیت رو ترویج میکرد و به همین دلیل تعمیم ها و استنتاجات مختلف فلسفی رو که دست آخر خلاصه منجر میشد به برداشت های تأیید کننده و تأییدآمیز به نفع بی‌نظمی و تصادف. ببینیم اینشتین در همین مورد چی گفته می‌ذاره. نامعینیگری یک مفهوم کاملا غیر منطقی است. مقصود ایشان از این کلمه چیست؟ اگر من بگویم که مدت عمر اتم نامعین است و مقصودم از کلمه نامعین بدون علت باشد، این گفتار بی‌معناست. می توانم بگویم که فردا شما را در ساعت نامعین خواهم دید، ولی معنی این بیان آن نیست که آن ساعت معین نشده است. بالاخره در یک ساعتی شما را خواهم دید، یا 9 یا 9 و نیم یا 9 و 20 دقیقه. من چه بیایم و چه نیایم آن ساعت خواهد آمد. در اینجا قضیه به آن راجع می شود که ما دنیای ذهنی را با دنیای خارجی اشتباه می کنیم. تو ذهنیت ما هست خلاصه که تصادف وجود داره، توی ذهنیت ما هست که نامعینه. در عالم واقعی که اینطوری نیست. فی الواقع هم تصادف مگر چیزی هست جز اسم مستعار جهل ما به قانونمندی ها؟ نه. اگر ما دقیق تمام قوانین مربوطه رو بدونیم، موقع انداختن تاس نمیشه پیش بینی کرد که چه عددی خواهد آمد. حتما برخی از این قوانین شناخته شدند، برخی قوانین شناخته شده نیستند. آن نامعینیگری که به عالم فیزیک کوانتوم ارتباط دارد نامعینیگری ذهنی است. این کیفیت را باید به چیزی وابسته بدانیم، اگر نه نامعینیگری معنی ندارد و آن چیز در اینجا عبارت است از ناتوانی ما برای در نظر نگرفتن تک تک اتم ها و پیش بینی فعالیت آنها. وقتی میگوییم که رسیدن قطار برلین نامعین است، حرفی بی‌معنی نزدیم، مگر اینکه بگوییم از چه لحاظ این امر نامعین است. اگر قطار برلین برسد، رسیدن به وسیله امری معین شده است و عین همین کمیت برای مسیر اتم ها صحت دارد. ملاحظه می‌کنید؟ بر اساس تمام این حرفا
اگر بخوایم دقیق و منصفانه صحبت بکنیم، اگر بخوایم منطقی صحبت بکنیم، نبایستی جهل خودمون رو به حساب تصادف بگذاریم، نبایستی عالم واقع رو، عینیت رو به ذهنیت خودمون مصادره بکنیم. اگر ما نمیتونیم چیز رو پیش بینی بکنیم یا در بررسیش ابهام داریم، خب دقیقاً برمیگرده به عدم آگاهی خودمون. نظیر همین حرف رو پلانک میزنه. ملاحظه کنیم. از موردی کاملا پیش پا افتاده آغاز کنیم. فردا هوا چگونه خواهد بود؟ آیا هوا موجب است یا غیر موجب؟ اینکه هوای فردا چطور خواهد بود دلیلی داره؟ موجبی داره؟ حسابی داره یا خیر؟ اگر بیندیشیم که از همه پیشبینی‌های مربوط به رویدادهای طبیعی شاید چیزی از پیشبینی‌های هواشناسی دیمی‌تر نباشد، وضع هوای فردا را غیر موجب خواهیم گفت. نمیشه شناخت. تصادفی فردا ممکنه بارون بیاد یا آفتاب باشه. اما اگر در نظر آوریم که همه عواملی که چگونگی هوا مشروط به آنهاست، چون دما درجه حرارت، فشار هوا، جهت و نیروی بادها، رطوبت، پیرو قوانین فیزیکی معلوم و مبرهنی هستند، قضیه دیگر فرق می‌کند. آنگاه با تکیه بر این قوانین نتیجه خواهیم گرفت که تقریب پیشبینی وضع هوای فردا از جهل ما به رابطه درست عواملی که دستن در کارند ناشی می شود. اگر پیشبینی دستگاه هواشناسی درست در نمیاد یا دقیقاً درست در نمیاد، نه معلول اینه که هوا فی الواقع معین نیست از امروز. عوامل دستن در کاری که هوای فردا رو می سازند برای ذهن ما نامعین. در حقیقت چگونگی هوای فردا کاملا موجب است. ملاحظه می‌کنیم که اینجا هم پلانک با رد قاطع تصادف دقیقاً میاد و قانونمندی رو جانشینش می‌کنه و اینکه موقعی که ما نمیتونیم پیش بینی کنیم نسبتش میدیم به تصادف، چیزی است مربوط به ذهن خودمون، نه به عالم واقع. نتیجه بگیریم. اگر میپذیریم که با این استدلالات نظریه تصادف، نظرگاه تصادف و تبیین تصادفی نسبت به مجموعه حرکات هستی، نسبت به جریان تکامل که دیدیم باطل، غلط، ناپذیرفتنی است، غیر منطقی است، پس بایستی دفترش رو بست. ضمن این استدلال ها این مسئله هم بسیار قابل توجه بود که هر چقدر از تصادف دور می شدیم، لاجرم به قانونمندی و نظم نزدیک می شدیم. هر چقدر که از این طرف فاصله می گرفتیم، باز طبیعتاً به قطب مقابل نزدیک می شدیم. اون چه مهمه، مفهوم نظم کاملا ضد تصادفه و تا حدودی با الزامات هر یک از قطبین آشنا شدیم. این ور تأکید روی عوامل خارجی است وقتی صحبت از تصادفه، هرچی به این ور میل میکنیم تأکید روی عوامل و تقدیرات درونی است، تأکید، نه اینکه یک جانبه. در یک طرف خود به خودی، کوری، نامعینی و هدایت ناشدگی، بیهودگی، پوچی و بتالت قرار داره و در طرف دیگه مفاهیم دقیقاً ضد اون که با تأکید روی عامل درونی به قول ملا صدرا میگفت که فیض جواد یعنی خدا به وسیله تضاد، البته در متنی از وحدت، به ثبوت و به ظهور میرسه. ما این وحدت و یگانگی رو به مثابه یک گرایش عمومی و عام در سراسر جریان تکاملی قبلا بحث کردیم. خب به دنبال این سری استدلالات بد نیست در همینجا، برای اینکه رد تصادف برای ما خیلی مهم هست. اگر همه جانبه این رو فهم بکنیم راه بعدیمون بسیار ساده خواهد بود.
در همینجا نظریات یک دسته دیگه از ماتریالیست ها رو هم در مورد تبیین تصادفی ماتریال مکانیست ها مختصراً بهش اشاره بکنیم. رد تصادف به وسیله ماتریالیست های دیالکتیک. موقع آغاز بحثمون گفتیم که بلوک های مختلف تبیین در داخل خودشون هم جناح جناح هستند، شعبه شعبه هستند. خیلی از موارد با هم تضاد آشتی ناپذیر دارند. تکاملشون در گروه اثبات و تکاملشون در گروه اضمحلال و نفی دیگری است. مثال میزدیم که اصلا انبیا مکتب توحید رو روی خرابه های، روی بت‌های واژگون شده و روی خرابه های نظامات شرک‌آمیز بیان کردن. همینطور مثال میزدیم که ماتریالیسم مکانیستی با ماتریالیسم دیالکتیک علی رغم مشترکات ضدیت‌هایی هم دارند. در اوپارین دیدیم، در کتاب ماده و انسان که نویسندگان شوروی نوشته بودند دیدیم که همشون علیه تصادف موضع میگیرند. حتی در آثار برگزیده مارکس و انگلس هم میخونیم، این جمله رو میخونم: در جایی که در سطح تصادف حاکم است یا تصادف رخ می نماید، در واقع امر همواره تابع و تحت نفوذ قوانین و قانونمندی های پنهان درونی است و مسئله فقط کشف و یافتن این قانونمندی هاست. میدونین خود اینها هم دارن پس تایید میکنن که ولو که به نظر ما هم تصادف برسه، در عمق قانونمندی است، ما هستیم که نسبت بهش ناآگاهیم. اگرچه چنان که بعدها خواهیم دید و فقط اینجا اشاره میکنم، ماتریالیست های دیالکتیک که بر علیه تصادف موضع میگیرند در مقابلش قانونمندی رو قرار میدند، یعنی از تصادف دور میشند. ولی چنان که بعداً خواهیم دید، نه اون مقدار تام و تمام که برسند در کار جهان به ضرورتی از پیش تعیین شده، برسند به جهتداری، برسند به هدایت شدگی، برسند به مفهومداری هستی. از پوچی البته دور میشند، اما نه به طور کامل و مطلق و 100% که دقیقاً برسند به مفهوم ضد این که در این ور قطب ما تا حالا ملاحظه‌اش کردیم. نه تا اونجا که برسند که بله در ابر ایدروژن اولیه اگر فرض کنیم الان ما اونجا باشیم، می شود پیش بینی کرد که نهایتاً جامعه بی طبقات خواهد بود. نه تا اون مقداری که بگویند از پیش قرار بوده انسانی بیاد و چه. ولی البته برای ما الان تا حدودی روشنه، باز هم بیشتر در موردش جایی که لازم باشه صحبت خواهیم کرد و حتما هم خواهیم کرد که تصادف مقوله است که در مقابلش ضرورت و تعین از پیش برای ما قرار داره. ولی به دلایلی که بعد خواهیم دید، یعنی به دلیل پایه‌های ماتریالیستی تفکرشون و دیدگاهشون، اونها نمیتونن قاطعانه از تصادف اونقدر ببرند و دور بشن که در این نقطه‌ای که ما خواهیم نشست که هنوز بحث نکردیم بنشینند. برای اینکه پذیرش ضرورت در کل هستی، پذیرش ضرورت تام و تمام در کلیت و در سراسر هستی، لاجرم باز همچنان که خواهیم دید در بحث‌های آینده‌مون، ملازم است با اینکه یک از پیش تعیین شدگی رو بپذیریم، یک چیزی که از پیش قرار بوده به اینجا برسه. چون این ملازم هست با اون، اینها جدا میشن، تصادف رو محکوم میکنن، ولی نه تا اون جایی که در اینجا بنشینن، یعنی در منتهی علیه چپ. بنابراین علی رغم دور شدن از منتهی علیه راست طیف ما، طیفی که قبلا رسمش کردیم، خواهیم دید، فقط اینجا از جهت آمادگی ذهنی میگم، استدلال هنوز نکردیم،
خواهیم دید که مواضع بینابینی اتخاذ می‌کنند. ما بین تصادف دربست و ضرورت دربست، ماتریالیست های دیالکتیک موضع بینابینی اتخاذ می‌کنند و به همین دلیل که ما پیام مجاهدین رو در یک کلام اینطور فرموله کردیم که اسلام روی محور ترقی و انقلاب بالاتر، می‌بینید، و یا در سمت چپ جهانبینی ماتریال دیالکتیک، و این اون چیزی است که بایستی بر عهده بگیریم که در انتهای بحث استدلالی اثباتش بکنیم. یکی از اصلی ترین وجوه مشخصه سازمان ما تأکید بر ضرورت مبارزه مکتبی بوده است، چیزی که بنیانگذاران سازمان از خلال تجارب عینی خود و تحلیل مبارزات گذشته میهنمان و بررسی تجارب جهانی به آن پی برده و بر اساس آن رسالتی مکتبی را برای سازمان ما قائل شدند. بنیانگذاران سازمان مجاهدین در جستجوی مکتبی که بتواند به بهترین وجه از عهده کارکردهای یک مکتب جامع و انقلابی برآید، اسلام را برگزیدند. از این رو مضمون رسالت مکتبی سازمان کوششی بود در جهت شناختن هرچه بیشتر جهانبینی توحیدی اسلام. این چنین با سازمان مجاهدین اسلام به گونه متفاوتی مطرح گردید و مجاهدین اسلام به عنوان یک ایدئولوژی پا به میدان گذاشت و ورود دوباره خود را در جامعه و تاریخ آغاز و اعلام کرد. پاسخ توحیدی به هستی. دیدگاه‌های مختلف را می شود دسته‌بندی کرد که در رابطه با هستی و وجود چه گفتند. از افلاطون و ارسطو گرفته تا هگل، مارکس و دیگر فلاسفه. اما پاسخ دیدگاه توحیدی چیست؟ ابتدا پاسخها را از زبان قرآن بشنویم. آیا فراتر از این هستی مادی وجود دیگری نیست؟ نه، هست. مطلق وجود، هستی مطلق، آن که ابتدا و انتهایی ندارد، مطلق است، نامحدود است، هیچ چیزی آن را محدود نمی کند، تغییر و تحولی ندارد. هو الاول و الاخر و الظاهر و الباطن. و قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. افی الله شک فاطر السماوات والارض. آیا شک و تردیدی وجود دارد در خدای پدید آورنده آسمان ها و زمین؟ و ما خلقنا السماء والارض و ما بینهما لاعبین. به بازی نیافریده ایم. مقصود و مضمونی در کار است، هدفی در کار است. ما خلقنا السماوات والارض و ما بینهما الا بالحق. باطل نیست، عبث نیست. باز پرسشی که معمولا مطرح می شود، آیا نظم و نظامی در کار است؟ آیا جریانی که دیدیم حساب و کتابی دارد یا تصادفی است؟ سبحان الله رب العرش عما یصفون. سبح اسم ربک الاعلی الذی خلق فسوی والذی قدر فهدی. و آنکه تقدیر کرد، به اندازه درآورد و به نظم درآورد. بله، نظم و نظامی، حساب و کتابی در کار است. الذی خلق سبع سماوات طباقا ما تری فی خلق الرحمن من تفاوت فرجع البصر هل تری من فطور. در آفرینش رحمان رخنه‌ای، خدشه‌ای، هیچ نابسامانی می‌بینی؟ دیده را باز کن، دوباره بنگر. آیا فطوری می‌بینی؟ آیا این جریان هستی سمت و مقصودی دارد؟ بله، الیه المسیر. یسبح لله ما فی السماوات و ما فی الارض. مقصودی در کار است. اینها پاسخهای قرآن است. پوچ نیست، خدایی هست.
البته دیگه حالا همه با هم موافقیم که اگر این موضع فی الواقع بینابینی باشه، مواضع بینابینی قوام و استواری نداره. نهایتاً در میان تصادف و اعتقاد به نظمی از پیش معین راه سوم وجود نداره، مگر اینکه خوب نفهمیده باشیم که تصادف یعنی چی و ضد تصادف یعنی چی و چه الزاماتی پاش خوابیده. ما الان ضد تصادف رو دقیقاً به این معنا تعبیر و تفسیر میکنیم که جایی که امروز هستیم به ضروره از جایی که دیروز بودیم ناشی شده، جای دیروز از جای پریروز و به همین ترتیب از ابر هیدروژنی اولیه. یعنی باز هم اگر بریم سر چشمه ابر اولیه بنشینیم و فرضاً آگاهی کافی داشته باشیم، خواهیم دید که امروز در اینجا هستیم. پس میبینیم یک نوع از پیش تعیین شدگی به چشم میخوره. به عبارت دیگه وقتی میگیم که جای امروز از دیروز ناشی شده، دیروز از پریروز ناشی شده، تصادف رو قاطعانه رد میکنیم و رد قاطعانه و تام و تمام تصادف به معنای پیش بینی شده میگیریم، کافیست افعال مجهول به معلوم تبدیل بشن. همش افعال مجهول به کار بردیم دیگه. افعالمون این بود که ناشی شده، بیرون اومده، پیش بینی شده و بعد خواهیم دید که اگر مجهول به معلوم تبدیل بشه و خلاصه صحبت فاعلی اگر باشه، به این معنا که میگیم مثلا در بسته شد، فعل مجهول، تبدیلش به معلومی خواهد بود که مثلا در را بست، او در را بست یا کسی در را بست. اون وقت خواهیم رسید به حقایقی بسیار گویا مبین قصد و غرضداری هستی، حساب و کتاب داشتنش. بنابراین کسانی که تلاش میکنن سمتداری و نظام و نظم داشتن رو از هدفداری جدا بکنند، در حقیقت دافعه این قطب پرتابشون میکنه که نزدیک بشن به سمت اون قطب، یعنی نزدیک بشن به تصادف. اگر حرف ما درست باشه، این حرفایی که گفتیم طیفمون درست باشه، بایستی در مطالعات بعدی ببینیم که ماتریالیست های دیالکتیک و مارکسیست ها در فلسفهشون یک جا پای تصادف رو باز گرفتند، عامل تصادفی رو وارد کردند، علیرغم اینکه همه قاطعان رد شد اینجاها. این معیار صحت حرفمون خواهد بود. بایستی شاهد باشیم که تام و تمام تصادف رو نفی نکردن، ازش دور نشدن که بیان این طرف، بلکه علیرغم پذیرش نظمداری و قانونمندی باز این تمایل در افکارشون حضور داره که موضوع بحث بعدیمون هست. ولی باز هم ناگفته نگذاریم، علیرغم این اتخاذ موضع بینابینی که گفتیم بعد راجع بهش بحث میکنیم، تاریخچه ماتریالیسم دیالکتیک ناگزیر مملو از درگیری هایی هست و ضدیت ها با تفکرات ماده گرایانه مکانیکی. و توضیح قبلا دادیم که اگر اینطور نمی کردند، اگر درگیر نمی شدند با ماتریالیسم مکانیستی، در همین مقطع تاریخ هم حتی هیچ راهی برای نجات از زوال و سقوط فلسفی نمی داشتند. کما اینکه اگر ما با تفکرات شرکامیزی که به جای توحید خودشون رو جا میزنند در نیاویزیم و اونها رو برملا و افشا و امها نکنیم، خودمون راه نجات نداریم. اونها پای ما رو هم خواهند کشید به
گرداب سقوط. نمونه ضدیت‌ها و تعارضات ماتریالیسم دیالکتیکی رو با ماده‌گرایی ماشینی قبلا صحبت کردیم. بعضیاش اصلا حرفای خود مارکس بود علیه برداشت‌های فورباخ. من جمله یه اشاره‌ای هم باز در اینجا بکنم، مسائل اجتماعی، حتی در مورد مسئله مالکیت خودش ایراد می‌گرفت به تنگ نظری هایی که میخواد مالکیت رو مکانیکی نفی بکنه. مردمگرایی خام جهان و فرهنگ و تمدن را به طور انتزاعی نفی می کند. انسان را در حد فرد بینوایی تنزل می دهد که نه تنها نیازش سیراب نشده بلکه احساس نیاز نمی کند. فرد را به سادگی غیر طبیعی دچار می سازد. در این هنگام فرد مالکیت خصوصی را کنار نگذاشته بلکه هنوز به آن نرسیده است. خب از دید این در جامعه اشتراکی اولیه هم مالکیت نبود، ولی مالکیت مادونه، به اصطلاح اشتراک مادون آگاهی که قبلا صحبت کردیم. بنابراین حسب این بینش نمی بایستی برخوردهایی کرد حتی برای امحاء استثمار که استثمار رو به عکس رشد بده. بسیاری از تضادها هستند که حلشون فوق‌العاده پیچیدن، قهرآمیزم نیستن. تضاد شهر و روستا رو شما ببینید، تضاد بین کار یدی و فکری رو ببینید، اصلا در انقلابات میبینید. یک نوع عنصر مکانیکی که در استقرار سوسیالیسم در بعضی از کشورها وجود داشت بعداً شاهد بودیم که پس زد، به خصوص در شرق اروپا. یعنی با این دیدگاه و با این نحوه برخورد چیزی حل نمیشه. یک ساده سازی غیر طبیعی صورت میگیره، یعنی در حد پیچیدگی مسئله برخورد نکردن یعنی مسئله رو حل نکردن. پس ملازم میشه که خود بنیانگذاران ماتریالیسم دیالکتیکی این خطر رو از جانب ماده‌گرایی ماشینی درک کردند و علیهش سعی کردند که برخورد بکنند، سعی کردند باش حتی بستیزن، ستیزی که گفتیم بدون اون ماتریالیسم هیچ نجاتی از زوال فلسفی در همون مقطع تاریخی هم نمی داشت. یعنی پاش گیر میکرد به حرفای اون، باید مداوم دم از تصادف میزد، خب در تمامیتش رد میشد. پس این هم از رد تصادف به وسیله خود ماتریالیست هایی که فرقشون با اونهای دیگر این است که مکانیست نیستند، ماشینی نیستند، دیالکتیسین هستند. و ضمنش هم اشاره کردیم که بعدها خواهیم دید که آیا تصادف رو تام و تمام کنار میگذارند یا نه، سبقه‌ای، گرایشی و رنگی ازش هنوز باقی مونده. به هر حال از بحثامون نتیجه بگیریم. با توجه به تمام مطالبی که گفتیم در مورد تصادف و تبیین خود به خودی، بر اساس یک نحوه برخورد منطقی میخوایم نتیجه بگیریم. از اونجا که تصادف سازگار نبود با مبانی علمی، از اونجا که تصادف و احتمال و ریاضیات احتمال سازگار نبود با استدلال هایی که کردیم، بررسی که کردیم، با واقعیت سازگار نبود، متناقض بود، اون حساب هایی که خود ففر هم داد، ما نتیجه میگیریم رد تصادف. گو این که تصادفیون باز هم بر اندیشه خودشون اصرار بورزند، ولی به هر حال ما دیگه به این نتیجه رسیدیم که جریان تکاملی که قبلا بهش اختصاراً اشاره کردیم
و نظم و قانونمندیش رو در آوردیم، این نمیتونه بر اساس تصادف باشه. واقعیت این رو گواهی نمیکنه. واقعیت به هیچ وجه نمیپذیره، نه از جنبه علمی و نه از جنبه فلسفی و منطقی، که کار بر تصادف بچرخه. واقعیت بیشتر مؤید قانونمندی است و نظم و نظام. بنابراین آیا امکان داره که پاسخ جریان تکامل که دنبالش میگشتیم، سوال اساسی که دنبالش بودیم، پاسخ تصادف باشه؟ یادتون هست سوال طرح کردیم دیگه، آخر هر بحث مربوط به مثلا شتاب، پیچیدگی و امثال هم سوال مطرح کردیم. آیا این یک جریان تصادفی است که یکی بعد از دیگری شلیک میکنه؟ حالا میتونیم قاطعانه بگیم نه، این قابل قبول نیست. اگر در تبدیل یک موجود تکسلولی به یک موجود پرسلولی 1000 واکنش لازم باشد و برای هر واکنش مفید 1000 واکنش دیگر، پس برای اینکه موجود تکسلولی بخواهد به یک موجود پرسلولی تبدیل شود، امکان آن 1/1000 به توان 1000 خواهد بود. با توجه به حساب احتمالات امکان آن 0 خواهد بود و به هیچ وجه چنین عملی انجام نخواهد گرفت. حالا سوال بکن، آیا احتمال این هست که از ابر هیدروژنی اولیه تا امروز به تصادف به این نقطه رسیده باشیم؟ چه به اتکا علم و چه با کمک گرفتن از منطق دیگه ما میتونیم قاطعانه بگیم نه، احتمال 0. مطمئناً خیر. میشه با مثالهای مختلف دیگری هم مثلا روشن‌تر کرد. اون دانشمند به سالاد روی میزش نگاه کرد، مثالهای زیادی دیگه هم میزنن، از قبیل این که مثلا چند درصد احتمال این هست که میمون بشینه پشت ماشین تحریر و یک قطعه از اشعار شکسپیر رو تایپ کنه. همه خواهند گفت که خیلی خیلی کم، نزدیک به 0. جریان تکامل بسیار بسیار مهمتر، والاتر و شگفت‌انگیزتر از این مثال‌های پیش پا افتاده است. داستانی است که محال کسی درش فرو بره و غرق شگفتی نشه. وانگهی اگر تصادف رو بپذیریم که به اصطلاح آجر روی آجر بند نخواهد شد در کار جهان، هیچ حسابی مطرح نخواهد بود. چگونه خواهیم تونست با حتمیت بگیم که خلق‌ها پیروز هستند؟ نتیجه گیری. پس هیچ دلیل قانع کننده‌ای برای قبول تبیین تصادفی وجود نداره. همه این رو تایید میکنند، همه‌ای که البته ازشون صحبت کردیم، حتی دانشمندان ماتریال دیالکتیک. حتی دیدیم که اوپارین صحبت از خطوط معقولانه میکرد که آنزیم ها روش سوار شدن، کلماتی که علالقاعده یک ماتریالیست پرهیز داره از به کار بردنش، چون بلافاصله تداعی خواهد کرد یک چیز دیگر رو. پس نتیجه بگیریم از همه بحثان، اساساً تصادف در کل نظام عالم معنا و مفهومی نداره. اگر هم ما به کارش میبریم اسم مستعار جهلمون هست که تصادف نامگذاریش کردیم. و بنابراین در اینجا برامون روشن شد که مکانیست ها
مروجین و مبلغین تبیین تصادفی که اگر یادتون باشه در ابتدای بحث صحبت کردیم که اسکولاستیکا چطوری همه چیز رو آگاهانه بررسی می‌کردن، بادی هم که میوزه، پر کاهی هم که در حرکته و سنگی هم که میفته. حالا معلوم میشه که چطور مکانیستا به گونه عکس العملی و عکس العملی غیر اصولی در ضدیت و تعارض با نظریه‌ای که هر حرکتی رو آگاهانه و هدفدار میدید در جزئیات خودش، حتی که این قلم هم که میفته هدف داره خودش، چگونه در ضدیت با این طرز تفکر رفتند به جای دیگه و چسبیدند به تحلیل‌های ماشینی از مسائل مختلف. این تحلیل‌ها رو در جاهای مختلف دیدیم دیگه، در تاریخچه‌اش و در زمینه‌های مختلف. به قول اوپارین، اونها همین ماتریالیست‌های مکانیست یکی دانستن موجودات زنده و ماشین‌ها را راه منحصر به فرد نجات علم از فعلیت قایی عارفانه پیروان اصالت حیات و همچون پلی که فیزیک و شیمی را به زیست شناسی مربوط می‌کند دانستند. یعنی حالا وقتی از بالا و با اشراف به مکانیست ها نگاه میکنیم میبینیم که اینها میخواستند از فعلیت قایی، از عملکرد دارای غایت و هدف در کار جهان، چه در جزء و چه در کل جهان، بگریزند. این گریز اقتضا میکرد که شیوه های ماشینی رو صرفاً دستاویز بکنند، لکن بر اساس این شیوه ها همه چیز رو به مثابه ماشین نگریستن، به نتایج سوء می رسیدند ولی چاره دیگری نداشتند. حالا ببینیم که خود آقای اوپارین یا همفکرانش چه چاره های دیگری جستجو کرده که در آینده خواهیم دید. به هر حال برای اینکه فعلیت قایی رو، اصطلاحی است که معنای عملکرد غایت جویانه رو، مثلا هدفدارانه رو، ازش بگریزند، بنابراین تا اونجایی که به بیولوژی و امر حیات مربوط میشه ماشین ها رو زنده تلقی کردند و این پلی بود که از دید اونها فیزیک و شیمی رو به زیست شناسی مربوط میکرد. پس مکانیسیسم چنان که تا به حال دیدیم در هر قالبی که تظاهر کرد ما رو نهایتاً به خطا انداخت، در هر قالبی که از حدود و صلاحیت و حیطه خودش خارج شد ما رو به خطا انداخت، نتایج انحرافی گرفت. در کلیت جهان هم وقتی به تبیین نشست تصادف رو عرضه کرد. بنابراین به علت سقوط اجتناب ناپذیرش به دامن ایدئالیسم، ماتریالیسم مکانیکی بود ها، ولی دیدیم دوشادوش باهاش رفتیم، دست در دست رفتیم، دیدیم که واقعیت تصادفی نیست ولی میگه تصادف، پس دوچار ذهنیته، دوچار پندارگرایی، و اینجا دیگه بایستی ازش جدا بشیم و با نیروی منطق دفتر تصادف رو قاطعانه ببندیم و با کنار گذاشتن تبیین تصادفی بگردیم به دنبال تبیین‌های دیگر. این فصل از بحث ما، یعنی تبیین ماتریال مکانیکی جریان تکامل، نقادیش هم تموم شد و رد کردیم، برامون پذیرفتنی نیست. اجازه بدیم که از دو تا فیلسوف دیگری صحبت بکنیم که اینها پوزیتیویست هستند، علی الرسم ماتریالیست مکانیست نیستند، ولی برای ما مختصری آشنایی برای اینها از جهاتی لازم هست. پس صحبت رو تحت این عنوان ادامه میدم.
وحدت نظر نهایی ماتریالیست های مکانیست و پوزیتیویست ها در انکار هدفداری جهان و کور بودن جریان تکامل.